سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با نحوه افزایش ترشح دوپامین که یک هورمون بسیار مهم برای مغز هست و همینطور سیستم‌های پاداشی مغز رو تنظیم می‌کنه رو ویدیویی رو براتون تنظیم کردیم که امیدواریم ویدیوی ما رو دوست داشته باشید، لایک کنید و اون رو با دوستان خودتون هم سهیم بشید. هورمون دوپامین یک انتقال دهنده عصبی است که به طور طبیعی توسط مغز ترشح میشه و باعث میشه افراد احساس سرخوشی کنند، زیرا این سیستم پاداش مغزه. هنگام انجام فعالیت‌های لذت بخش مانند عشق ورزیدن یا لذت بردن از غذا، مغز مقدار زیادی دوپامین ترشح میکنه. با تنظیم کردن رژیم غذایی خود و شیوه زندگی، مغز شما دوپامین کافی ترشح میکنه. اما چگونه میتونیم دوپامین مغز رو از طریق رژیم غذایی افزایش بدیم؟ غذاهای غنی از تیروزین بخورید. بدن برای تولید دوپامین به تیروزین نیاز داره. تیروزین یک اسید آمینه است و وقتی وارد بدن میشه به مغز ارسال میشه. نورون‌ها مسئول ترشح دوپامین تیروزین با کمک آنزیم‌های دیگر به دوپامین تبدیل میکنه. غذاهایی که بیشترین میزان تیروزین رو دارن شامل پنیر، ماهی، گوشت، دانه‌ها، غلات و محصولات لبنی و لوبیا و سویا هستند. تا زمانی که پروتئین کافی از رژیم غذایی خود دریافت می‌کنید، باید قادر باشید تیروزین کافی هم دریافت بکنید. مصرف پروتئین روزانه توصیه شده توسط مؤسسه پزشکی تقریباً 8 گرم پروتئین، یعنی به ازای هر 1 کیلوگرم وزن. به عنوان مثال اگر 68 کیلوگرم وزن دارید به 54 گرم پروتئین نیاز دارید. همینطور 120 میلی لیتر پنیر حاوی 14 گرم پروتئین و یک سینه مرغ به اندازه حدوداً 19 گرم پروتئین دارد. سعی کنید غذاهای پروتئین دار بخورید تا فنیلآلین مورد نیاز روزانه رو دریافت بکنید. بخشی از تیروزین از فنیلآلین ها تبدیل میشه. بنابراین خوردن غذاهای غنی از فنیلآلین میتونه تیروزین کافی در بدن رو تضمین بکنه و در نتیجه دوپامین رو افزایش بده. گوشت، پنیر و جوانه گندم سرشار از فنیلآلین هستند. همینطور شیرین کننده های مصنوعی نیز حاوی این اسید آمینه. شما باید حداقل 5 گرم فنیلآلین در روز مصرف کنید، اما نه بیشتر از 8 گرم. همینطور انواع مختلف پنیر حاوی 1 گرم فنیلآلین که به ازای هر 85 گرم هست به شما در تأمین این مواد برای بدن رو میرسونه. نقش کافئین هم خیلی مهم هست. این روش اصلی برای کمک به بدن در استفاده بیشتر از دوپامینه. اگرچه کافئین نمیتونه میزان دوپامین ترشح شده رو افزایش بده، اما به گیرنده های بیشتری اجازه میده تا از دوپامین ترشح شده در بدن استفاده کنند. سعی کنید بیش از 300 میلی گرم کافئین در روز مصرف کنید. یک فنجان قهوه به طور متوسط حدود 100 گرم کافئین داره. به یاد داشته باشید کافئین معمولاً 6 ساعت پس از مصرف از بدن دفع میشه و پس از آن افراد احساس خستگی میکنن. بنابراین سعی کنید برای تقویه روحیه خود بیش از حد به کافئین متوسل نشوید. برای به دست آوردن دوپامین طبیعی سعی کنید بیشتر در معرض آفتاب قرار گیرید. نور خورشید بر تعداد گیرنده هایی که میتونن به دوپامین متصل شوند تاثیر میذاره. به عبارت دیگر نور خورشید به تنهایی نمیتونه دوپامین رو افزایش بده، اما میتونه استفاده از دوپامین در بدن رو افزایش بده تا به اثر مشابه برسه. فقط 5 تا 10 دقیقه آفتاب گرفتن میتونه به این امر کمک شایانی بکنه. مصرف لوید دوپا باعث افزایش دوپامین در مغز میشه. لوید دوپا پیش ماده دوپامینه، به این معنی که میتونه در مغز به دوپامین تبدیل بشه.
مصرف لوپتوما به افزایش ترشح دوپامین کمک شایانی میکنه. صرف کنید چون کینوا خود حاوی لویدوپا است. این بدان معنی نیست که میتونه مانند داروهای تجویز کننده لویدوپا مؤثر واقع شده و باعث افزایش دوپامین در مغز بشه. سعی کنید عصاره کینوا را در روز به مقدار 300 میلی گرم 2 بار در روز مصرف کنید. همیشه قبل کنید. همیشه طلایی شناخته میشه. میتونه فعالیت دوپامین رو در مغز افزایش بده و همینطور با مصرف 200 میلی گرم عصاره رودولیا 1 بار در روز کمک شایانی به ترشح هورمون دوپامین میشه. همچنین سعی کنید چربی اشباع شده کمتری بخورید. برخی تحقیقات انجام شده بر روی حیوانات نشان داده که چربی‌های اشباع شده مثل چربی حیوانی، کره، محصولات لبنی پرچرب، روغن پالم و روغن نارگیل ممکنه در هنگام مصرف در مقادیر بسیار زیاد سیگنال دهی دوپامین در مغز رو مختل بکنه. پروبیوتیک های بیشتری مصرف بکنید. در سالهای اخیر دانشمندان کشف کردند که روده و مغز ارتباط نزدیکی دارند. در حقیقت روده گاهی مغز دوم نامیده میشه چون شامل تعداد زیادی از سلول های عصبی است که مولکول های انتقال دهنده عصبی از جمله دوپامین رو تولید میکنه. مخملی بخورید. باقلای مخملی به طور طبیعی دارای سطح بالایی از L-دوپا، مولکول پیشروی مخملی پخته شده، باعث افزایش سطح دوپامین و کاهش علائم پارکینسون 1 تا 2 ساعت بعد از غذا میشه. سعی کنید ورزش بیشتری بکنید. ورزش کردن برای افزایش سطح اندروفین و بهبود حالت بدن توصیه می شود. بعد از 10 دقیقه فعالیت هوازی، بهبود و پیشرفت در روحیه مشاهده شده، اما بعد از حداقل 20 دقیقه به اوج خود میرسه. در حالی که این اثرات به طور کامل به دلیل تغییرات سطح دوپامین نیستند. تحقیقات انجام شده بر روی حیوانات نشان می‌دهد که ورزش می‌تواند سطح دوپامین را به طور طبیعی در مغز افزایش دهد. به اندازه کافی بخوابید. وقتی دوپامین در مغز آزاد می شود، احساس هوشیاری و بیداری را ایجاد می کند. مطالعات در حیوانات نشان داده که صبح‌ها زمانی که وقت بیدار شدن است، دوپامین در مقادیری آزاد میشه و این سطح به طور طبیعی در هنگام غروب، هنگامی که زمان به خواب رفتن نزدیک می شویم، افت می کند. از آنجا که دوپامین احساس بیداری و هوشیاری مغز را ایجاد میکنه، کاهش حساسیت گیرنده های عصبی به خصوص پس از یک شب بیخوابی باعث احساس خواب‌آلودگی خواهد شد. کاهش میزان دوپامین در افراد نیز عواقب ناخوشایندی مانند کاهش تمرکز، کاهش توانایی هماهنگی در مغز رو به دنبال داره. داشتن خواب منظم و با کیفیت بالا میتواند به حفظ تعادل سطح دوپامین کمک کند و به شما کمک کنه که در طول روز هوشیار و فعال باشید. دوستان عزیز، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. امیدواریم که در مورد هورمون دوپامین که نقش مهمی در بدن و مخصوصا در مغز ایفا میکنه مطالب بیشتری رو آموخته باشید و بتونید که با بکارگیری راهکارهایی که در این ویدیو برای شما توضیح شد همیشه سلامتی خودتون رو حفظ کنید. لطفاً ویدیوی ما رو لایک کنید و با دوستان خودتون هم سهیم بشید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.